فداکاری چیز خوبیه و خیلی‌ها دوست دارن انجامش بدن. توی فوتبال هم خیلی‌ها بودن که در ادوار مختلف فداکاری کردن و اسمشون توی یادها مونده. اما امروز میخوام به یورو 2000 برگردیم و کسی که فداکاری کرد ولی کباب شد. بعضی از خطاهای هند عجیب لحظاتی فراموش نشدنی رو توی فوتبال به وجود آوردن که سرنوشت یه تیم رو کلاً عوض کردن. بعضی از این هندها دیده نشدن، مثل گل دست خدای مارادونا به انگلیس یا کنترل توپ تیری آنری با دست جلوی جمهوری ایرلند که فرانسه رو به جام جهانی فرستاد. گاهی اوقات هم این هندهای عجیب از چشم داور دور نموندن و بازیکن خاطی تنبیه شد تا تیمش تاوان بده. به همین یورو اگه نگاه کنیم تو سال 2016 هند جرون بواتنگ جلوی ایتالیا و خطای مشابه باستین شواینشتایگر جلوی فرانسه حسابی کار دست آلمان داد، اما بعضی از خطاهای هند دیگه خیلی جنجالی‌تر از یه گل و پنالتی ساده بودن که می‌خوایم به داستان اونا بپردازیم. تو ادوار مختلف رقابت‌های جام جهانی و یورو و سایر رقابت‌های باشگاهی خیلی از خطاهای هند بودن که مسیر این بازی‌ها رو عوض کردن. اما امروز می‌خوایم راجع به هندی صحبت کنیم که جواب عکس داده. یادتون نره که قبلش کانال تفسیری رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید. خب حسین می‌خوایم راجع به یورو 2000 صحبت کنیم. یورو 2000 یه اتفاقی افتاد که حالا چند سال بعدش به یه شکل دیگه تکرار شد. اول بذارین این اتفاق دومو بررسی کنیم. توی جام جهانی 2010 تیم ملی غنا داشت عالی عمل می‌کرد، رسیده بودن به شگفتی ساز بود دیگه. آره، توی آفریقا بود بازی، یه تیم آفریقایی برای اولین بار داشت میرفت توی جمع 4 تا تیم نهایی. اما توی بازی با اوروگوئه وقتی که 1-0 جلو افتادن، بعد با این ضربه ایستگاهی فورلان بازی مساوی شد. تو دقایق پایانی یه اتفاقی افتادش که خیلی از بازیکن‌ها آرزو دارن یه بار یه همچین تأثیری تو تیمشون بذارن. واقعا با فداکاری، با از خودگذشتگی سوارز، اوروگوئه اینجا یه بار توپو میگیره، بار دوم تو با دست میگیره. اوروگوئه یه گل حتمی رو نمیخوره و سر نمیتونست برگردونه. اصلا یه جوری انگار تو فرهنگ قبلی هم با دست بگیره نتونست، یعنی گفت اگه به دست من نخوری همچه حالتی. خودش اخراج شد. یه پنالتی دقیقه 90 بازی به نفع غنا اعلام شد. حالا این یه شمشیر دولبه است دیگه. این پنالتی ممکنه گل شه، شما حذف شین، یا ممکنه این شکلی از دست بره، تیمتون تو بازی بمونه. این خوشحالی سوارز شاید آرزوی خیلی از بازیکناست که بتونن یه همچین تأثیری بذارن، این شکلی خوشحال بشن از موفقیت تیمشون. بازی به ضربات پنالتی کشید. غنایی‌ها در عین شایستگی توی ضربات پنالتی از جام جهانی حذف شدن. این اتفاق سال 2000 به یه شکل دیگه تو بازی فرانسه پرتغال افتاد. پرتغالی‌ها شگفتی ساز جام ملت‌های 2000 بودن، شکی توش نیست. با یه تیم خیلی کامل، از ژائو پینتو بگیر، لوئیس فیگو، نونو گومش، گلرشون ویتور بایا، روی کاستا، آبل جاویر، دفاع، هافک، اصلا یه تیم خیلی کاملی بودن که جلوی انگلیس نمایش خوبی ارائه دادن، تونستن صعود کنن به نیمه نهایی. اما توی پای فینال خوردن به فرانسه‌ای که قهرمان جهان بود. یه تیم خیلی کامل و همه میگن اوج بازی، مثلا میخواین زیدان رو بشناسین، بازی با برزیل جام جهانی 2000 ولی نشون میده که زیدان چی بوده دیگه. آره، حالا تازه اینکه با صحنه چیزی نیست، یه استوبی داره که تو این تیتراژ ورزشی اون مال همین بازی. فرانسه به رهبری زیدان بازی 1-0 باخته رو اینجا مساوی میکنن 1-1 روی پاس آنلکا من توی صحنه دیدم. آنلکا داد تیریانیزه. به هر حال بازی 1-1 مساوی میشه. اون موقع قانون گل طلایی تو فوتبال داشتیم، یعنی بعد از 90 دقیقه میرفتن 30 دقیقه بازی کنن، هر کی گل میزد بازی تمام بود. خیلی قانون تلخی، خیلی اصلا یه تازه البته بیشترین تیمی هم که از این قانون سود برده فرانسه است. یه بار توی جام جهانی 98 جلوی پاراگوئه گل طلایی میزنن. اینجا که نیمه نهایی فینالش هم که گل طلایی میزنن، ایتالیا میبرن. توی وقتای اضافه هم آبل جاویر نزدیک بود که کار فرانسه رو تمام کنه، اما خب بارتز اون موقع خیلی آماده بود. همین آبل جاویری که اینجا داشت گلزنی میکرد، چند دقیقه بعد توی صحنه، خب مدافع تیم ملی پرتغال، توی صحنه توپ از دروازه‌بان عبور میکنه، دروازه خالی، آبل جاویر مهاجم حریف رو خیلی دقیقاً توپ به نظر گل 100% نه 100% اصلا میخورد به تیر میرفت بیرون، ولی خب اون لحظه دیگه آدم
ذهنش به همین یه کار میرسه دیگه، من نباید بزنم توپ بره تو گل. حالا الان صحنه‌اش میاد میبینیم آبل ژاویر توپو با دست میزنه و پنالتی دقیقه آخر بازی تو وقت اضافه گل طلایی. اما خب این دفعه دیگه ژیان پشت توپ نیست، این زیدانه. جفتشون آن دارن فقط. این برنز از ژیان اینا گذشته. این صحنه است. تیری آنری از دروازه رد میشه، ترزگه بود رد میشه، بعد ویلتورد میزنه و آبل ژاویر اینجوری تو با دست میگیره بدون وی آر هم که تشخیص دادن، یعنی شانس هم نیاورد. آره بنده خب انقدر بعد از این صحنه اعتراض کرد. حالا بعد از صحنه اعلام پنالتی نه، گل که میشه بعد بازی شروع میکنه اعتراض کردن. به خاطر اعتراضاش یوفا 9 ماه از فوتبال محروم من شد. یادم فیگو هم خیلی اعتراض کرد، حتی فیگو موقعی که زیدان داشت قبل اینکه پنالتی رو بزنه از زمین اومد بیرون. آره دیگه آخه تموم شده دیگه، زیدان پشت یه باشه. پنالتی میزنه که اصلا هیچ جوره نمیشه گرفت. اینجاست که اون فداکاری آبل ژاویر نه تنها نتیجه نمیده، نتیجه معکوس میده، تیمشون گل طلایی. شاید اصلا حالا چه میدونم این کارو نمیکرد توپ میخورد به تیر ادامه بازی، شاید هم گل میشد، نمیشه واقعا راجع بهش خیلی زمین بسته بود. ولی خب اون لحظه این چیز به ذهن آدم میرسه دیگه. اینجوری شد که فرانسوی‌ها با این اتفاق جام جهانی 98 فینال یعنی از 30 دقیقه 3 دقیقه تنها تیمی که 3 بار تونستن گل طلایی بزنن فکر کنم توی تیم‌های ملی و توی رقابت یورو جام جهانی. بله گفتم یا پاراگوئه، یه بار اینجا، یه بارم فینال جلوی ایتالیا. و این فداکاری آبل ژاویر نچه عکس دادی کباب شد بنده خدا. مرسی حسین، مرسی از شما که همراه ما بودین، راجع به هند آبل ژاویر توی رقابت‌های یورو 2000 صحبت کردیم. یادتون نره که کانال طرفداری سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید که سایر ویدیوهای ما رو هم ببینید. تا دیداری دوباره، خدا نگهدار.